نفس میکشم به امید فردا. من کوچیک این خاکم، بزرگم نکنید، آخرت نزدیکه، های ظلم نکنید. من شاخه‌ایم از همین درخت سرزمین، از قومیت به دورم، نزدیکم نکنید. من بزرگ شدم تو دل بدبختی، یه افغان به سرک با یا لم سختی. این عیدی امسالو ما در دستم خالیه، لباس قدیمی تو بپوش خواهد هنوزم عالیه. من شرمنده تونم و اینقدر نگاه نکنی، این عشق یه پدره اصلا پاکش نکنی. یه کارگر خستم که حقوقشو خوردم، به خاطر پول قسم ناموس میخوردم. دست غیرت نیست وگرنه سرتو میارم، من خیلی وقته دیگر از دنیا بیزارم. دنیایی هستیم که دیگر نیست برادری، عشقتم میره وقتی ببینه کاریگری. بعضی فکر میکنن این دنیا مردن نداره، این حق کاریگره داداش خوردن نداره. من حقوقمو میخوام دستتون درد نکنه، خدا هیچ پدری و شرمنده پسرش نکنه. من که دستم خالیه واسه شماها که عیده، این افغان به سرک همه دردارو دیده. یه کاریگر سادم که قلبش بیماره، دستش خالی شده ولی باز خیرتشو داره. این آبله های دستایی که خونه، دیگه قدر کاریگر خدا کسی نمیدونه. سلامتی کاریگر که دلش یه دریاه، زیر آفتاب جون میکرد صاحب کار زیر سایه. یکی تحصیلش تمومه هنوز کاریگر سادم، این سعید جاربون هنوز از قطار پیاده است. سعید چهار برج